سلام دوست عزیز به چینل ما خوش آمدین. امروز طرز دهی یک مرغ بسیار خوشمزه را که گریل میشه و کباب میشه و بسیار خوشمزه است برتان نشان میتونم. خدا کنه مورد پسندتان قرار بگیره. مواد لازم: دو عدد مرغ، دو قاشق سیر چرخ شده، چهار قاشق روغن و گشنیز خشک، دو قاشق و شش قاشق چلی ساس یا ساس مرچ ما ضرورت داریم که رو بعدا استفاده میکنیم. بر از این طرز دهی شما به ساس مرچ از هر نوعی که باشه، اگر پری پری هم باشه فرق نمیکنه، ضرورت دارین. یک قاشق غذاخوری زردچوبه، یک قاشق چایخوری مرچ سیاه و نمک نظر به حسب ضرورت شما. دو قاشق چایخوری یا 1.5 قاشق چایخوری کاملا کافی است و همه این مواد همراه زردچوبه و گشنیز خشک، مرچ سیاه، روغن و سیر، نمک همشه ما یک جای مخلوط ساخته و او را اخته میکنیم میگذاریم. زردچوبه، گشنیز خشک، نمک، روغن، مرچ سیاه و سیر چرخ شده را همشه همراه مرغ یک جا خوب مخلوط میکنیم، همشه اخته میکنیم. طوری که در تصویر میبینین به میشکلی را تیار کنین. بر مدت یک ساعت یا دو ساعت یا بیشتر هر قدر که میمانین رو میتونین اخته کنین، مزیش خوبتر میشه. اگر یک شب پیش اخته میکنین رو در یخچال بگذارین، روش بپوشانین تا یخچال هم بوی نگیره و خوب مرغ هم اخته شود. هر قدر اخته زیاد شود به همون اندازه بهتر است. بر تایی ازی اگر یک دیگ منتو داشته باشین بسیار خوب است. دیگ منتو را به می شکل که می بینین مرغار دو بمانین، زیرش آب پرتین، آب به اندازه کافی باشه و برمدت 45 دقیقه یا بیشتر تقریبا 45-50 دقیقه مقصد دیر جوش بتین که خوب ای تفت کنه و بعد زو با یک پنجه او را امتحان کنین. وقتی که نرم بود او را آماده گریل است. بهتر است که در دیگ منتو تفت داده شد. اگر دیگ منتو قابل دسترس نیست، شما میتونین در یک دیگ دیگه او کمه آب پرتین رو در فایل بپیچانین، به این ترتیب رو نرم بسازین، تفت بدین تا نرم شود. سر دیگ منتو رو ببندین و به حرارت بسیار بالا بر مدت 40 دقیقه یا 45 دقیقه ایره بگذارین تا تفت کنه، جوش بخوره و خوب گوشت مرغ نرم شود. همراه پنجه او رو امتحان کنین، ببینین اگر نرم شده آماده گریل است. رو بروی تابه برده و همراه روغن کم رو سرخ کنین. بروی تابه گریل کم روغن بزنین و بازو مرغ را به می شکل که میبینین بگذارین و بازو هر دو طرف شه باید خوب سرخ شوه که تفت کنه و خوب بریان شوه. بازی که هر دو روش بریان شد بروی ازو ساس پاش بتین و ساس خوب همراه برس برش بزنین که به همه جای ازو ساس برش برسه. کمی خوشمزگی ازیر همی زمان است که جور میشه. هر دو روش کباب کنین و بعد زی که خوب کباب شد برویش از ساس مرچ که آماده است همراه زو بزنین و این خوشمزگیش همی زمان جور میشه. این طرز دهی را حتما امتحان کنین و طرز دهی گریل های است که در رستوران ها جور میشه و بسیار مردمی را خوش دارن و این مزیه زی زمان میبره که همی همراه زی چلی ساس یا ساس مرچ خوب یک جا مخلوط شوه و بعد از او ای بریان شوه و مزیه زی دمی زمان میبره که وقتی گریل میشه خوشمزگی و طعم زی میبره. همراه بر ساس مرچ روی همش پخش کنین و از یک روی بدگر روی سرخ کنین و یا میتونین در قسمت بالایی داش به می شکل به درجه حرارت بالا مانده بر مدت 10 الی 15 دقیقه تا رویش خوب بریان شوه. این مرغ به خاطر از اینجور کردم که از رستوران مرغ گریل ما خواسته نمیتونستیم و اولادای ما خوش داشتن و به می خاطر من این طرز دهی را در خانه برشان جور کردم. عیناً به شکل رستوران آمد. خدا کنه شما هم جور کنین، روزای قرنطین به خوبی به ساعت کامل همراه فامیلتان بگذرانین. خدا کنه بازم ویدیو مورد پسندتان قرار بگیره. اگر قرار گرفت لطفاً لایک، شیر، سابسکرایب و کامنت کنین. وقت خوش برتان میخوایم. وقت خوش دوستای عزیز برتان میخوایم.